آیا میدونستی میتونی استخوان‌هات رو با یک غذای ساده و ارزان که احتمالاً همین حالا توی آشپزخونه‌ات داری تقویت کنی؟ جالبتر اینه که برای دیدن تأثیرش نیازی به قرص‌های گران یا درمان‌های پیچیده نداری. تا پایان با من همراه باش، چون هم با این غذای قدرتمند آشنا میشی، هم یاد میگیری چطور اون رو با خوراکی‌های دیگه ترکیب کنی تا استخوان‌هات قوی‌تر و انعطاف‌پذیرتر باشن. به گزارش بنیاد بین‌المللی پوکی استخوان، از هر 3 زن و 5 مرد بالای 50 سال، 1 نفر دچار شکستگی ناشی از این بیماری میشه. این مشکل فقط تحرک رو محدود نمی‌کنه، بلکه بر استقلال و اعتماد به نفس شما هم اثر میذاره. خیلیا تصور میکنن پوکی استخوان یه امر اجتناب ناپذیره، در حالی که چنین نیست. من افرادی رو دیدم که از ترس زمین خوردن حتی از راه رفتن هم میترسیدن، اما در چند هفته دوباره با اطمینان تونستن راه برن و همه چیز از تغذیه‌شون شروع شد. توی این ویدیو با 6 تا خوراکی قدرتمند آشنا میشین که استخوان‌هاتون رو تقویت میکنه و مواد مغذی لازم برای مبارزه با پوکی استخوان رو فراهم میکنه. من با شمارش معکوس از شماره 6 شروع میکنم. غذای شماره 6: ساردین در آب یا روغن زیتون. تا به حال فکر کردین چرا بعضی از بزرگسالان مسن حتی در سنین بالا استخوان‌های محکمی دارن، اما بعضی دیگه به راحتی دچار شکستگی میشن؟ پاسخ تا حد زیادی در تغذیه روزمره اونها هستش. ساردین‌ها غذایی ساده و در دسترسن، اما در واقع یک داروی طبیعی برای استخوان‌ها هم محسوب میشن. ماهی ساردین 3 تا ماده حیاتی برای مقابله با پوکی استخوان رو در خودش داره: کلسیم، ویتامین دی و فسفر. کلسیم استخوان‌ها رو تقویت میکنه. ویتامین دی به تثبیت اون در اسکلت کمک میکنه و فسفر ساختار محکم و محافظتی برای مهره‌ها و مفاصل ایجاد میکنه. جالبه بدونید 100 گرم ساردین با استخوان کلسیم بیشتری از 1 لیوان شیر داره و از اون بهتر، این کلسیم همراه با ویتامین دی طبیعی هستش که جذب اون رو آسون‌تر میکنه. بر اساس مطالعه‌ای در مجله بین‌المللی پوکی استخوان، افرادی که 2 بار در هفته ماهی‌های چرب مثل ماهی ساردین مصرف می‌کردند، تراکم استخوانی بالاتری نسبت به دیگران داشتند. علاوه بر این، ماهی ساردین سرشار از پروتئین با کیفیت بالا هستش که به حفظ توده عضلانی کمک میکنه. یادت باشه عضله و استخوان با هم کار میکنن، یکی بدون دیگری ضعیف میشن. حالا ما چطور این ماهی رو بخوریم تا بیشترین فایده رو به استخوان‌هامون برسونه؟ بهترین گزینه اولش ماهی تازه هست. اگه پیدا نکردین، ساردین کنسروی در آب یا روغن زیتونه. از نوعی که سس یا مواد نگهدارنده زیاد هم داره پرهیز کنید. میتونید اون رو به سالاد اضافه کنید، با برنج قهوه‌ای بخورین یا ساده تر از همه با کمی آب لیمو نوشجان کنید. در کشورهای مدیترانه‌ای، جایی که شکستگی استخوان کمتر دیده میشه، ساردین بخشی ثابت از رژیم هفتگی مردم اونجا هستش. غذایی ساده اما هر وعده‌اش تقویت کننده‌ای واقعی برای استخوان‌هاتون هست. و این تازه شروع کاره. غذای بعدی نه تنها مواد معدنی ضروری داره، بلکه به تولید کلاژن، پروتئینی که به استخوان‌ها و مفاصل ما استحکام میبخشه هم کمک میکنه. اما قبل از اینکه اون رو معرفی کنم، اگه تا اینجا از این محتوا لذت بردین، لطفاً با لایکاتون از این محتوا حمایت کنید و عدد 1 رو در کامنت ها بنویسید. غذای شماره 5: دانه های کنجد. آیا میدونستین یکی از خوراکی هایی که بیشترین مقدار کلسیم رو داره نه شیره و نه پنیر یا مکمل های گران قیمت، بلکه همون دانه های ریز کنجد هستن که اغلب فقط برای تزیین نان و بیسکویت از اونها استفاده میکنیم. این دانه های کوچیک گنجینه‌ای برای سلامت استخوان‌ها هستند. تنها 1 قاشق غذاخوری کنجد بیش از 80 میلی گرم کلسیم داره و اگر روزانه 3 قاشق مصرف کنید، تقریباً به اندازه 1 لیوان بزرگ شیر کلسیم دریافت میکنید. اون هم در شکلی طبیعی، سبک و بدون لاکتوز.
اما داستان فقط به کلسیم ختم نمیشه. کنجد سرشار از منیزیم و فسفر هست، دو تا ماده معدنی که همراه با کلسیم استخوان‌ها رو متراکم و محکم میکنن. منیزیم مثل پلی هست که کلسیم رو به اسکلت متصل میکنه. بدون اون بخش زیادی از کلسیم جذب نمیشه و از بدنتون دفع میشه یا توی بافتاتون رسوب میکنه. یه مطالعه علمی جدیدی در مجله بالینی تغذیه نشون داد افراد مسنی که سطح منیزیم پایینی داشتن بیشتر در معرض شکستگی لگن بودن و اینجاست که کنجد جایگزینی طبیعی و ساده برای جبران چنین کمبودی میشه. در بسیاری از کشورهای آسیایی خانم‌ها در دوران یائسگی برای پیشگیری از پوکی استخوان از خمیر کنجد سیاه استفاده میکنن یا همون ارده خودمون و تحقیقات علمی هم این روش سنتی رو تایید کردن. کنجد همچنین حاوی لیگنان هاست، ترکیبات گیاهی که به تعادل هورمون‌ها کمک میکنن و از کاهش تراکم استخوان جلوگیری میکنن. حالا ما چطور کنجد رو مصرف کنیم که بیشترین فایده رو برای استخوان‌هامون داشته باشه؟ کافیه که شما روزانه 1 قاشق چایخوری کنجد رو روی سالاد، برنج یا بلغور جوی 2 سر بپاشید یا از اون ارده درست کنید که فقط کافیه دانه‌ها رو کمی بو داده و آسیاب کنید تا به یک خمیر نرم و خوش‌طعم تبدیل بشن. یه نکته طلایی هم بهتون بگم. دانه‌ها رو خوب بجوین یا قبل از مصرف آسیاب کنین تا جذب کلسیم اون به حداکثر برسه. هر قاشق کنجد مثل یک آجر کوچیک برای ساخت اسکلت محکم‌تر هست. غذایی ساده، در دسترس و شگفت‌انگیز که استخوان‌هاتون رو از درون تقویت میکنه. اما ما هنوز تموم نکردیم، چون غذای بعدی نه تنها استخوان‌ها رو قوی میکنه بلکه از مفاصل محافظت میکنه و تاندون‌ها رو هم نرم و انعطاف پذیر نگه میداره. حالا قبل از اینکه غذای شماره 4 رو معرفی کنم، اگه شما از این سبک محتواها میپسندین لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا هیچ کدوم از محتواهای سلامتی ما رو که هر روز توی همین کانال به اشتراک میذاریم رو از دست ندین. غذای شماره 4، کلم بروکلی بخارپز. آیا میدونستین یه سبزی ساده سبز رنگ میتونه برای استخوان‌هاتون مؤثرتر از بسیاری از قرص‌ها و مکمل‌های گرون قیمت باشه؟ بله، صحبت از کلم بروکلی هستش. سبزی ارزان، در دسترس و سرشار از مواد مغذی ضروری برای مقابله با پوکی استخوان. بروکلی یکی از بهترین منابع گیاهی کلسیم هستش، اما اون چیزی که واقعا اون رو متمایز میکنه وجود ویتامین کا در اون هست. ویتامینی کلیدی که به تثبیت کلسیم در استخوان‌ها کمک میکنه، مثل یه پلیس راهنمایی رانندگی میمونه. به کلسیم میگه که برن توی استخوان‌ها تجمع کنن، نه اینکه توی بافت‌های نرم رسوب کنن. بدون ویتامین کا بخش زیادی از کلسیم به جای استخوان در بافت‌های نرم و رگ‌های خونی رسوب میکنن. رگ‌هاتون دچار گرفتگی میشن و میتونن برای قلب خطرناک بشن و به مرور زمان باعث سکته بشن. بر اساس مطالعه‌ای در مجله آمریکایی تغذیه بالینی، افراد مسنی که ویتامین کای کمی مصرف میکردن خطر شکستگی لگن در اونها به طور چشمگیری بیشتر بود و بروکلی یکی از غنی‌ترین منابع طبیعی این ویتامین هستش که میتونید مصرف کنید. علاوه بر این، بروکلی حاوی آنتی اکسیدان‌هایی مثل لوتئین و زیاکسانتین هست که التهاب رو کاهش میده و نه فقط از استخوان‌ها بلکه از چشم‌هاتون هم محافظت میکنه. ترکیب خاص دیگه‌ای به نام سولفورافان در کلم بروکلی وجود داره که التهاب مزمن، عامل اصلی ضعف استخوان‌ها و مفاصل رو کاهش میده و حتی این ترکیب یه ترکیب ضد سرطان هم هست. نکته جالب اینه که برای بهره‌مندی از مزایای اون نیازی نیست که مقدار زیادی کلم بروکلی رو هر روز بخوریم. فقط 1 فنجان بروکلی بخارپز میتونه مقدار قابل توجهی کلسیم، ویتامین کا، فیبر و آنتی اکسیدان براتون فراهم کنه.
تنها دقت کنین که اون رو بیش از حد نجوشونین، چون با این کار بخش زیادی از مواد مغذیش از بین میره. بهترین روش پخت بخارپز کردن در کوتاه مدته تا رنگ سبز روشن و بافت تردش حفظ بشه. حالا برای جذب بهتر کلسیم میتونین کمی آب لیموی طبیعی هم روی اون بریزین یا اون رو با سیر و روغن زیتون تفت بدین تا خوش‌طعم‌تر و مغذی‌تر بشه. حالا از شما میپرسم که شما چند بار در هفته کلم بروکلی میخورین؟ اگه فقط 2 تا 3 بار اون رو در رژیم غذاییتون بگنجونید، در واقع به استخوان‌هاتون یه سپر طبیعی در برابر تحلیل استخوان هدیه دادین. حالا قبل از تماشای ادامه این ویدیو، اگه شما از این نوع محتواها لذت میبرین، لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا هیچ کدوم از محتواهای سلامتی ما رو از دست ندید. حالا در ادامه با ما همراه باشید و خوب توجه کنید، چون غذای بعدی حتی شگفت انگیزتره. این غذا نه تنها استخوان‌ها رو تقویت میکنه، بلکه از دندانها هم محافظت میکنه و به عملکرد صحیح عضلات هم کمک میکنه. چیزی که برای حفظ تعادل و تحرک حیاتی هستش. غذای شماره 3، بادام درختی. این مورد علاوه بر تقویت استخوان‌ها از دندان‌ها هم محافظت میکنه. باعث بهبود انقباض عضلانی میشه، چیزی که برای حفظ ثبات و حرکت ضروریه. یادمه یکی از دنبال کننده‌های کانال یه آقای عزیز 72 ساله بودن که برام نوشتن که من نمیتونم شیر بخورم چون برام سنگینه. فکر میکردم استخوان‌هام ضعیف میشن تا اینکه بادام رو کشف کردم. و جالب اینه که ایشون کاملا درست گفته بودن. خیلیا فکر میکنن که کلسیم فقط از لبنیات میاد، در حالی که گزینه‌های طبیعی، سبک و خوشمزه هم وجود دارن. یک مشت بادام حدود 20 عدد نزدیک به 80 میلی گرم کلسیم همراه با منیزیم و ویتامین ای فراهم میکنه که به صورت هماهنگ از استخوان‌ها محافظت میکنن. کلسیم پایه استخوانه، منیزیم به تثبیت اون کمک میکنه، ویتامین ای استرس اکسیداتیو را که باعث پیر شدن استخوان‌ها میشه رو کاهش میده. یه مطالعه دیگه در مجله تغذیه بالینی نشون داد افرادی که به طور منظم انواع مغزها رو مصرف میکنن تراکم استخوان بالاتری نسبت به کسایی که تقریبا هرگز هیچ مغزی نمیخورن دارن. نکته خوب اینه که نیازی به خوردن بسته‌های بزرگ از آجیلا و بادام‌ها و مغزها نیست. یه مشت در روز بادام برای شما کافیه. بادام‌ها مثل سپرهای کوچیکی هستن که با هر باد خوردن استخوان‌های شما رو محافظت میکنن. حالا ما چطور بادام رو مصرف کنیم؟ میتونید بادام خام بخورید. روی جوی 2 سر یا سالاد بریزین. یا شیر بادام خانگی درست کنین که برای تهیه اون کافیه که شب تا صبح بادام رو بخیسونید. بعد اون رو پودر کنید و با آب مخلوط کنید و صاف کنید تا یه نوشیدنی طبیعی بدون مواد شیمیایی و شکر اضافه داشته باشین. غذای شماره 2، لوبیای سیاه. فرض کنید استخوان‌های شما یک ساختمان باشن. کلسیم مانند سیمان اون هستش، اما اگه آجر نداشته باشه تا اون رو نگه داره چی؟ اینجاست که فسفر و منیزیم وارد بازی میشن. یکی از کاملترین و ارزانترین منابع این مواد در برابر سایر منابع البته لوبیای سیاه هستش. یک فنجان لوبیای پخته شده میتونه بیشتر از 120 میلی گرم منیزیم و حدود 240 میلی گرم فسفر به همراه پروتئین گیاهی براتون فراهم کنه. این مثل اینه که به استخوان‌ها سیمان، آجر و تیرهای نگهدارنده بدید، همه در یک ظرف. یه مطالعه‌ای در مجله بین‌المللی تغذیه بالینی نشون داد رژیم‌های غذایی غنی از حبوبات نه تنها خطر پوکی استخوان رو کاهش میدن، بلکه تراکم مواد معدنی استخوان در ستون فقرات و لگن رو افزایش میدن. دو ناحیه بسیار حساس در سنین بالا. در بعضی از فرهنگ‌ها مثل آمریکای مرکزی که روزانه لوبیا مصرف میشه، سالمندان اغلب استخوان‌های قوی‌تر و شکستگی کمتر دارن که این تصادفی نیست. لوبیا مواد مغذی لازم برای ساختار استخوان رو فراهم میکنه که این در یک کاسه خوراک لوبیا وجود داره. نکته خوبم اینه که به راحتی در دسترسه. میتونید در سوپ،
سالاد، خورش یا حتی پوره و خوراک‌ها استفاده کنیم. یه نکته عملی هم بهتون بگم که اون رو آهسته بپزید و ادویه‌هایی مثل برگ بو یا زردچوبه بهش اضافه کنین تا نفخ کمتر بشه و هضمش راحت‌تر بشه. حالا میرسیم به غذای شماره 1، آب گوشت خانگی. این غذا نه تنها ارزان‌ترین و آسان‌ترینه، بلکه میتونه بیشترین تأثیر رو روی استخوان‌های افراد بالای 60 سال داشته باشه. آب گوشت خانگی یا همون آب استخوان یا همون آب قلم، غذاهایی که نسل‌ها مادربزرگا بدون دانستن علم اونو برامون درست میکردن. امروز با علم جدید ثابت شده که این داروی واقعی استخوان هاست. چرا؟ چون وقتی استخوان‌های گاو مثل قلم گاو یا استخوان مرغ یا ماهی رو به آرومی میجوشونیم، کلاژن، کلسیم، فسفر، منیزیم و آمینو اسیدهای ضروری آزاد میشن. کلاژن مثل سیمان استخوان‌ها عمل میکنه. کلسیم و فسفر به سختی و مقاومت اونا کمک میکنن. یه مطالعه دیگه در مجله تغذیه بالینی نشون داد که کسایی که کلاژن هیدرولیز شده مصرف میکردن تراکم استخوان بالاتر و درد مفصلی کمتر رو طی 12 هفته تجربه کردن. حتی قضروف‌ها و تاندون‌ها هم از این غذا بهره‌مند میشن. نحوه تهیه‌اش به چه صورته؟ استخون‌ها رو در یک قابلمه بزرگ قرار بدید. کلش رو با آب بپوشونید و کمی سرکه یا لیمو بهش اضافه کنید تا مواد معدنی بیشتری آزاد بشه. به آرامی بذارین چند ساعت بجوشه. هرچه زمان بیشتر آب گوشت هم مغذی‌تر میشه. میتونین پیاز، سیر، هویج، کرفس و ادویه‌ها برای طعم بهش اضافه کنید. در نهایت اون رو صاف کنید و به صورت گرم مصرف کنید. یه نکته عملی بگم، مقدار زیادی ازش درست کنید، در شیشه یا فریزر نگه دارید تا کل هفته یه مکمل طبیعی داشته باشید. حالا یه سوالی که برای خیلی ها ممکنه پیش بیاد اینه که چطور این 6 غذا رو در زندگی روزمره‌مون بگنجونیم. خبر خوب اینه که نیازی نیست تمام رژیم غذاییتون رو یکباره تغییر بدین. کافیه تغییرات کوچیک و هوشمندانه ایجاد کنید که به مرور زمان اثرات بزرگی دارن. ایده‌های ساده‌ای برای هر وعده روزانه هست که بهتون میگم. مثلا برای صبحانه یک قاشق چایخوری دانه کنجد آسیاب شده یا همون ارده رو روی نون جوی دوسر یا میوه خودتون بپاشین یا روی جوی دوسر بریزین. همچنین میتونین یک مشت بادام همراهش مصرف کنین که علاوه بر تقویت استخوان، انرژی صبحگاهی هم بهتون میده. برای ناهار هم میتونین یک وعده بروکلی بخارپز به همراه غذا داشته باشین و حداقل 2 بار در هفته لوبیای سیاه پخته شده با ادویه‌های طبیعی در قالب خوراک لوبیا آماده کنید. این غذاها علاوه بر پروتئین، استخوان‌ها رو با منیزیم و فسفر تقویت میکنن. برای میان وعده به جای بیسکویت و شیرینی یک مشت بادام مصرف کنید. یا اگه میخواین یه چیزی سبکتر باشه، سالادی با ساردین میتونید تهیه کنید و میل کنید. برای شام هیچ چیزی بهتر از یه آب گوشت خالی نیست. سبک، مغذی و در حالی که استراحت میکنید بدن شما از کلسیم و کلاژن اون برای ترمیم و تقویت اسکلت استفاده میکنه. یه نکته کلیدی هم باید بهتون بگم. غذاها رو در طول هفته چرخشی مصرف کنید. منظور اینه که همیشه یک نوع غذا نخورید، بلکه ترکیب و تنوع داشته باشید. مثلا یک روز ساردین، روز دیگه بادام، روز دیگه آب گوشت. این روش باعث میشه بدن شما طیف کاملی از مواد مغذی رو دریافت کنه. شما وقتی استخوان‌هاتون رو تغذیه میکنید، علاوه بر اون عضلاتتون هم قوی‌تر میشه. مفاصلتون هم انعطاف بیشتری پیدا میکنه. هضمتون هم بهتر میشه. همچنین حال روحیتون هم بهتر میشه. تصور کنید صبح با اطمینان از تخت بلند میشید. بدون ترس از افتادن موقع راه رفتن راه میرید. از پله ها بالا میرید بدون درد. این همون هدیه واقعی مراقبت از استخوان‌ها هستش که باعث میشه حال روحیتون هم خیلی بهتر بشه. شروع کردنش هم خیلی آسونه. کم کم شروع کنید. یکی از این 6 غذا رو همین هفته انتخاب کنید و اون رو امتحان کنید تا ببینید بدن شما چطور بهش واکنش نشون میده. حالا یه سوال از شما دارم. کدوم یک از این غذاها رو اولین بار امتحان میکنید؟ توی کامنت ها بنویسین. چون تجربه شما میتونه به بقیه دوستاتون هم کمک کنه و اونها رو تشویق کنه. اگر از این ویدیو یه چیز جدیدی یاد گرفتین
لایک رو فراموش نکنید و اون رو با والدین، پدر بزرگ، مادر بزرگ و دوستان و عزیزان یا هر کسی که میخواین سالم و قوی بمونه به اشتراک بذارید. فراموش نکنین که کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا هر بار ویدیوی جدیدی با نکات طبیعی برای سلامتیتون منتشر شد شما اولین نفری باشین که از اون مطلع میشید. برای ادامه یادگیری و مراقبت از بدن به صورت طبیعی ویدیوهای روی صفحه رو هم از دست ندید. کافیه که روی اونها کلیک کنید و همراه ما پیش بریم. از همراهیتون بسیار سپاسگزارم. تا یه ویدیو دیگه به خدای بزرگ میسپارمتون.